الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، ومن أذاهم فقد أذاني، ومن أذاني فقد أذى الله، ومن أذى الله يوشك أن يؤخذه. صدق الله كما قال عليه الصلاة والسلام. برسم خوش بنا کردن به خاک و خون غلطیدن، برسم خوش بنا کردن به خاک و خون غلطیدن. خدا رحمت کند این عاشقان پاک طینت را. خدمت علمای بزرگوار و قائدین محترم و ملت متدین کراچی و عاشقان قرآن، عاشقان جناب رسول مقدس اسلام صلی الله علیه و سلم، عاشقان صحابه و اهل بیت رضی الله عنهم اجمعین، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من در این وقت مختصر الله متعال این جمع من و شما را، این نشست من و شما را، این اجتماع من و شما را به دربار خود قبول و منظور بگرداند. من در این وقت مختصر برای شما فقط سه پیام دارم. پیام من بر تمام اهالی این وطن و پیام من بر جناب رئیس جمهور، پیام من بر خامنه‌ای و یاران شیطان او. پیام من بر اهل وطن این است که من و شما جزء امت اسلامی هستیم. باید سنت نبی کریم صلی الله علیه و سلم را زنده نگه دارید، اعمال نبی کریم صلی الله علیه و سلم را زنده نگه دارید، اخلاق نبی کریم صلی الله علیه و سلم را زنده نگه دارید، اهداف نبی کریم صلی الله علیه و سلم را تعقیب نمایید. در راه احیای سنت نبوی از جان خود، از مال خود، از زندگی خود دریغ نکنید. هر آن وقت که من و شما ملوث بر سنت نبی کریم صلی الله علیه و سلم شدیم، آن وقت ما پیروز و کامیاب هستیم. در غیر آن این خیال است و گمان است و محال. و پیام دوی من بر جناب رئیس جمهور صاحب این است که اگر بر ملک تو حمله میشه شاید تو صبر میکردی، اگر بر خاندان تو حمله میشه شاید تو صبر میکردی. امروز در زیر صدارت جواد نقوی توهین انبیاء کرام میشه، توهین صحابه کرام میشه، توهین امهات المؤمنین حضرت مادر جان عایشه صدیقه طیبه طاهره عفیفه رضی الله تعالی عنها میشه. چرا صدای خود را بلند نمیکنی؟ فردا در روز قیامت جواب رسول الله صلی الله علیه و سلم را چی میدهی؟ فردا در روز قیامت جوابی در پیشگاه احکم الحاکمین، در پیشگاه عدل العادلین، در پیشگاه رب السماوات والارض چگونه ایستاد میشوید؟ سوایان پیام سوی من بر خامنه‌ای این است که خامنه‌ای توسعه قبل بخاطر شهید ساختن جناب پای صاحب محترم محمد احمد لطفی حفظه الله تعالی، بخاطر شهید کردن جناب حضرت مولانا استاد محترم قائد محترم قاضی اسلام حضرت مولانا اورنگزیب فاروقی حفظه الله تعالی و فرستاده بودی. لیکن الحمدلله در این کار ناکام و نامراد و نامراد شدی. الا انشاءالله نامراد خواهد شد. پیام من برای تو این است که ای خمینی، چه قسمی که شما مطر را دوست دارید، همین مثل ما شهادت را در راه الله دوست دارید. چه قسمی که شما زنا را دوست دارید، همین مثل ما شهادت را در راه امت به خاطر عزت رسول الله دوست دارید. چه قسمی که شما. من در این وقت
چونانچه که وقت پرش دست از این بیشتر وقت شما را نمیگیرم و بیان خود را به شعر حضرت مولانا مفتی تقی شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی حفظه الله تعالی و پایان میرسانم. ये जान किया जो खर्च न हो तेरे रास्ते में, ये जान किया जो न हो खर्च तेरे रास्ते पे, जो तेरे दर पे न बह जाए वो लहू किया।